سفرها کردم به هر نقطه‌ای از ایران زیبا و هر بار به خونه برگشتم. زادگاهم، دریای کاسپین، جنگل هیرکانی، مردمان خوشبخت و شادمان و پهلوان‌های قدرتمند. اما من میخوام عمیق‌تر بشم، با اکتشافات در روستاهای زیبا و شهرهای پر از ریتم، بخش‌های قدیم و جدیدش، پرشور، موزیکال و دراماتیک. جایی که ارتفاع مهمه، جایی که تصورات و تخیلات در هم آمیخته میشه.